اگر کسی بخواد با قرآن خوندن احساس عاطفی و روحی برقرار بکنه، چارش اینه که با یه سوره انس بگیره تا کم کم بتونه با اون سوره گریه کنه. اگر کسی بخواد با قرآن خوندن احساس عاطفی و روحی برقرار بکنه، چارش اینه که با یه سوره انس بگیره. روایتی هست که وقتی ماه از دوشنبه شروع شد تا مثلا 14 روز شما چیکار کنید؟ هر روز سوره واقعه رو بخونید. روز اول 1 سوره، روز دوم 2 سوره، یعنی 2 بار سوره واقعه، روز سوم همینجور، یعنی روز دهم 10 بار سوره واقعه رو بخونید. خب شما اینجوری امتحان کنید، اولش آدم فکر میکنه که حوصله‌اش سر میره، بعد که شما به 7 8 9 10 میرسید، روزهایی که باید 10 مرتبه مثلا سوره رو تکرار کنید، میبینید سوره مستتون میکنه واقعا و یه اثر عجیبی درتون میگذاره. تمام که میشه فرداش دیگه نباید اون سوره رو بخونید، نباید نداره ها، یعنی اون برنامه تمام میشه، دلتون تنگ میشه برای سوره، مثلا خودتون هم از خودتون تعجب خواهید کرد چرا من روزی که 14 بار این سوره رو باید میخوندم اصلا خسته نشدم، اصلا ملول نشدم. چرا؟ پیشنهاد بنده حقیر بر اساس اون چیزی که رو دست بزرگان دیدم و دارم برای شما نقل میکنم اینه. میخواید بالاخره این تجربه با قرآن گریه کردن رو در زندگیتون داشته باشید یا نه؟ در مسجدتون، در کانونتون، در جمعتون 1 سوره رو خیلی روش کار کنید، خیلی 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 زیاد، معانی و آیاتشو، اشاره هاشو، قرائتشو مکرر حسابی کار کنید. میبینید چگونه این سوره شما رو به گریه میاندازه. میفرماد کسی به قرآن انس بگیره، مثلا بتونه با قرآن گریه کنه، دیگه هیچ رفیقی نمیخواد، هیچ وقت تنهایی او رو اذیت نمیکنه. میدونید یعنی چی هیچ وقت تنهایی او رو اذیت نمیکنه؟ یعنی چی؟ ما باید با قرآن گریه کنیم. خود اشک و گریه نتیجه فهمه. اشک و گریه پای فیلم هندی که نیست، نعوذ بالله، که بگیم هر کی عقلشو بذاره کنار بتونه اون فیلمو باور کنه، حالا باشم ممکنه گریه بکنه. اینجا نیاز به فهم داره. خب وقتی نیاز به فهم داره، خب من چیکار کنم با قرآن این رابطه عمیق رو برقرار کنم؟ مجبورم سوره ای کار کنم تا این سوره رو خوب بفهمم اول، بعد برم سراغ سوره بعدی. وقت شما خدا هر چی میخواد تو خوندن قرآن بهتون بده، تو خوندن این سوره هم بهتون میده، فرقی برای خدا نداره. ذهن شما دست خداست. علامه طباطبایی میفرماید من در 1 روز 10 بار 1 قطعه از قرآن رو بخونم، هر بار یه معنی تازه‌ای میفهمم. پس خدا همه چی با 1 سوره قرآن میتونه به ما بده. من نمیخوام بگم جای دیگه قرآن نخونیم، ما اگه کسی فرصت بیشتر داره بیشتر کار کنه و به ها و نعمت. ما برای ارتباط معرفتی و برای ارتباط عاطفی و روحی با قرآن برقرار کردن، این طرح کار کردن روی 1 سوره ای کار کردن روی قرآن رو باید اجرا کنیم. اینجا مرکز مقاومت است.